توی ویدیو قبلی که در مورد کور شدن پسر نادرشاه افشار گذاشتیم و دلیل اونو گفتیم، یکی از دلایلی که رضا قلی میرزا پسر نادرشاه افشار به فکر برکنار کردن پدرش افتاد این بود که قبل از کور شدن سرسختانه توسط نادرشاه افشار توبیخ شده بود. قضیه از اینجا شروع میشه که سفر نادرشاه افشار به هندوستان خیلی طولانی شد و در بهار 1152 هجری توی ایران شایعه شد که بیماری خطرناکی توی هندوستان باعث کشته شدن خیلی از افراد نادرشاه افشار شده و حتی نادرشاه هم به خاطر این بیماری کشته شده. رضا قلی میرزا که تو مدت غیبت پدرش از ظلم و ستم چیزی کم نذاشته بود، از شایعه مرگ نادرشاه نگران شد که مبادا مردم به هواخواهی سلطنت طهماسب قیام کنند و با مشورت با محمد حسین خان قاجار وزیر خودش تصمیم گرفت طهماسب رو و با دو تا پسر کوچیکش به قتل برسونه و محمد حسین خان قاجار رو مأمور اجرای این جنایت کرد. وقتی محمد حسین خان با چند نفر از افراد قاتلش وارد سبزوار شدند و به امارت طهماسب رفتند و اونها اظهار کردند که از طرف نایب السلطنه پیغام و نامه ای آوردند، ولی شاه طهماسب که به نیت اونها پی برد به داخل حرمسرا فرار کرد و دست به دامن زنهای حرمسرا شد. زنهای حرمسرا که شروع به شیون و ناله کردند، محمد حسین خان گوش نداد و با افرادش وارد حرمسرا شدند و شاه طهماسب رو با طناب خفه کردند. اونها عباس میرزای 8 ساله رو که به جسد پدرش چسبیده بود رو گرفتن و با تمام و کمال بیرحمی گردن بچه 8 ساله رو قطع کردن و سر بچه 8 ساله رو با خودشون برد. اسماعیل میرزا پسر 3 ساله طهماسب که از ترس خودش رو توی یه چاه انداخت تا خودش رو قایم کنه و جور سالم به در ببره، مدت زیادی نتونست قایم بشه و اونها اونو از توی چاه بیرون آوردن و گردن اون رو هم قطع کردن و سر اون رو هم با خودشون بردن. بعد از این جنایت مردم سبزوار مدت یک هفته لباس سیاه پوشیدن و شیون تمام سبزوار رو گرفته بود. فاطمه سلطان بیگم خواهر شاه طهماسب بعد از باخبر شدن از این قضیه و اتفاق، چون میدونه سراغ اون هم میرن، به خاطر حفظ حرمت خودش رو کشت. زن رضا قلی میرزا که خبر پیدا کرد که شوهرش دست به چه جنایتی زده، اون هم خودکشی کرد. ولی رضا قلی میرزا از این قضیه سودی نبرد، چون خبر فتوحات نادرشاه افشار به گوش همه رسید و اون از رسیدن به سلطنت مایوس شد و بعد از یک سال که نادرشاه از هند برگشت، رضا قلی میرزا رو به بخارا احضار کرد و از حاکمیت اونو خلع کرد و بعد از برگشت به مشهد همه اموال و املاکی که به زور و ستم به دست آورده بود رو مصادره کرد و اونو به تهران فرستاد و در همین اعزام به تهران بود که فکر توطئه و کشتن نادرشاه به فکر اون خطور کرد و باعث کور شدن خود